صندوقچه زولبیا سلسله فیلمی تصویری فیلم 15 برای چی من لرزیدم ها؟ اینقدر سرما از کجا باشد؟ واه، این چی گپ؟ برای چی همه جا سبز از آسمان ارد باریده است مگر؟ این صدای چیست؟ واه، با حولی گرگ در آمده است. وای در کجاست؟ برف باریده است کو؟ وفادار چی گپ شد؟ برای چی میدوی؟ بجان با حولی گرگ در اومده پنهان شده است. انا گشته الاس میکشد. صبر کن وفادار. منیژه سلام. میدونی چی؟ با حولی ما گرگ در اومده است. الاس میکشد. کانی گرگ زمستان آمد بشم. میدونم زمستان آمد. اما برف باریده است. لیکن الاسی گرگ از کجاست؟ گرگ نه، شمال الاس میکشد. از کجا میدونی؟ پدرم گفتند ما علاقه در بیرونیم، حولی رو از برف تازه میکنیم. منیژه مگر شمال الاس میکشد؟ باور نکنی با بیرون برو، لیکن اول لباسهای گرم پوش. من حاضر به خانه شما میروم. بیا منیژه. تو خنک نخوردی؟ چرا خنک خورم؟ سیمرغ گفته بود که من اکنون موی نو و حفظ دارم. زمستان فصلی نغز بوده است بجان. اکنون بیا برف بازی میکنیم. نه برف بازی نمیکنیم. من سخت خنک خوردم. بازی کنیم گرم میشوی. من هم اول خنک خوردم، بعد دو تاس کرده گرم شدم. کنی مرا سرده؟ تو هم خنک نخوردی؟ من هم پر و بال نو دارم. با من هم زمستان معقول است. سلام منیژه. سلام بجان. انا زمستان آمد. برف نو مبارک. تشکر. منیژه برای چی شمال مثل گرگ الاس میکشد؟ اگر شمال سخت وزد و با یگان چیز برخورد صدای الاس پیدا می شود. یگان ورق را گرفته با لبت نزدیک آورده با تیغش پوف کنی، همین خیل صدا حاصل می شود. انا باز خودت سنجیده بین. اکنون من درباره زمستان یک چیزی نفهمیدم. من به شما باز یک چیز دیگر میگویم. از آسمان میلیارد ذره برف میبارد. همه‌شان ششگونجه هستند. به نقش و نگار دارند. لیکن یگان ذره برف به ذره برف دیگر مانند نیست. اوهو انایو این را بینیدم. بجان برای چی در شیشه های تیریزه خانه نقش و نگار کشیدی؟ امروز مگر عید است. وفادار نقش و نگار را سرما کشیده است. مگر سرما دست دارد؟ برای چی میخندید؟ من دانستن میخواهم. سیمرغ گفته بود که ندانی، شر نداشته پرس. درست میگوید وفادار. پرسیدن عیب نیست. نرنج وفادار. بگاه وقتی که از کار برگشتم درباره زمستان چیزهای عجایب میگویم. حاضر برف بازی کنید، بابای برفی سازید، لیکن در بیرون بسیار نیستید که مبادا بیمار نشوید. منیژه بیا سیمرغ را دعوت میکنیم. وای همیشه با ما قصه های عجایب نقل میکند. بسیار خوب می شود. یاد دارم وای درباره بهار و تابستان و تیرما چقدر عجایب نقل کرده بود.
سیمرغ سلام سیمرغ. سلام بچه ها. سیمرغ ما من الکی چی خواستن شما را میدانم. شما اکنون درباره زمستان دانستن میخواهید. بله سیمرغ. ما به سیری زمستان میبرایم. بهار، تابستان، تیر ماه، اما زمستان. زمستان پس از تیر ماه می آید. بله، پس از تیر ماه زمستان می آید. زمستان هم 3 ماه دارد. ماه اول زمستان دکابر نام دارد. در ماه دکابر هوا خنک می شود. دریا و کولها یخ می بندند. زمین را کورپه برف می پوشد. برای همین هم لباس گرم، پوستین، پالتو، موزه و تلپک پوشیدن در کار. باز دست بشک تا که انگشتان خنک نخورم. سیمرغ زمین سخت خنک می خورد. نه منیژه، اگر برف بارد زمین گرم می شود. برف کورپه زمین است. در زیر برف ریشه گلها، دانه ها، درختان، گیاه های هرخیله به حضور می خوابند. از این سبب برف بسیار بارد، دهقانان خرسند می شوند. اگر برف نبارد چی؟ اگر برف نبارد زمین یخ می کند. ریشه بسیار گل و گیاه را سرما می زند و بهاران فقط قسمی کمی آنها نیش می زند. از این سبب برف را نصف حاصل می گوید. برف بسیار زمستان آب فراوان تابستان است. برف آب شده دریای و کولها را لبریز می کند. بگذار در زمستان فقط برف بارد. من هم راضی. بگذار برف بارد و برف بارد. من از سرما نمیترسم. جان وفادار به نقل سیمرغ خلال نرسانید. اول تا آخر گوش کنید و بعد فکرتان را گوید. در فصل زمستان باز چی می شود سیمرغ؟ ها، خوب شده است. بسیار حیوانها پوستینچه تابستانهشان را با پوستین گرم زمستانه عوض می کنند. بعضی آنها به خواب دور و دراز زمستانه می روند. آنها تمام زمستان تا آمدن بهار بیدار نمی شوند. در ماه دکابر روزها خیلی کوتاه و شبها خیلی دراز می شوند. 21 دکابر روز کوتاه‌ترین و شبی از همه درازترین سال است. باز در آخر ماه دکابر عید پرشکوه سال نو فرا می رسد. بابای برفی آمده به ما تحفه می دهد. با ساقچه ها چی؟ به تو هم تحفه می دهد. هورا! کاش که سالی نو حاضر می رسید. سیمرغ بعد سال نو چی می شود؟ بعد سال نو ماه دوم زمستان ینور می آید. در ماه ینور هوا چنان خنک می شود که بیرون برآمدن هم نمی خواهی. ولی لباس گرم پوشیده چنه بازی، لیژرانی و کانکتازی کردن ممکن است. اگر خنکی سخت نباشد برف بازی کردن ممکن است. فقط به عقلی کرده شوشه های یخ را خوردن ممکن نیست، چون که آدم شمال کشیده بیمار می شود. در فصل زمستان بسیار بچه ها به احتیاطی کرده زکام می شود. انا بعد تبشان بلند می شود. شبی دراز آهواه می کنند.
روزی دراز می‌زلفند. در خاطر دارید که زمستان فصلی احتیاطکاری و هوشیاری است. در زمین سخت لغزانک فصل زمستان احتیاط شده قدم زدن در کار. اگر پیرمرد یا کمپیره را بینید از دستش گرفته یاری رسانید که از جای لغزانک گذرد. باز در زیر بام و دیوارها نگردید که از بالا شوشه یخ به سرتان نیفتد. ها زمستان پرخطر بود است کو. بله، اگر سراسیمه و پریشان هوش باشی فقط زمستان نه، تابستان هم خطرناک است بیژن. سیمرغ از برف سقچه برفی هم ساختن ممکن؟ البته ممکن، حتما میسازیم و باز یک وفادار دیگر میشود. فقط برفین. فوریه ماه آخرین فصل زمستان و ماه کوتاه‌ترین سال است. آن همگی 28 روز است. شاید برای آن که هرچی زودتر بهار آید. با وجود این در ماه فوریه هوا خیلی خنک می شود. زمستان زود رفتن نمی خواهد و با تمام قوتش مقابلیت نشان می دهد. اینقدر یک راو بوده است زمستان. سیمرغ باز در زمستان پرنده های خردکک از خنکی اذیت میکشند. برای آنکه از زیر برف پیدا کردن خوراک خیلی دشوار است. بیچاره ها، با آنها چه خیلی یاری رسانیم؟ دلم با آنها میسوزد. برای آنها دان خوراک سازید. با دان خوراک نان ریزه و گندم و ارزن ریزید. آنها خرسند می شوند. خوب گفتی سیمرغ. از پدرم خواهش میکنم همراه دان خوراک میسازیم. بچه ها، شما هم با پدر و مادرتان برای پرنده ها دان خوراک سازید. خوب؟ البته میسازیم. دوست رو یکانم، اکنون وقت رفتنی من شد، چون که شما درباره زمستان بسیار چیز فهمیدید. امید دارم که در واخری من بعده شما را شاد و خرم و صحت و سلامت میبینم. البته سیمرغ. خیر سیمرغ، رحمت با تو سیمرغ. خیر سیمرغی دانا. باز دید سیمرغ. انا چه خیلی فصل عجایب بوده است زمستان. زمستان فصل ثوابگیری هم بوده است. با من زمستان خیلی معقول شد. افسانه‌ای. منیژه، من اندک گرسنه ماندم. حاضر چای گرم و کلچه مربا باشد. بود حسیبچه باشد. من برای تو حسیبچه میارم. این طور باشد رفتیم به خانه ما. حاضر اول با بچه ها خیر و خوش کنیم. آخری آینده همسالان عزیز. های خیر دوستان.